سلام دوستان، به کانال اکوکوک خوش اومدین. دیگه تکراری درست نکن و این روش رو امتحان کن. 3 عدد سوسیس رو به این صورت کمی ضخیم‌تر از حد معمول برش بزنید. کف تابه رو با کمی کره چرب کنید. سوسیس ها رو بچینید. چهار عدد تخم مرغ رو به همراه نمک، فلفل، یه قاشق غذاخوری ماست خامه‌ای هم بزنید. یه قاشق غذاخوری آرد سفید و کمی جعفری خرد شده بریزین. تابه رو روی حرارت بذارید. مواد تخم مرغی رو بریزید و درش رو ببندید. تخم مرغ‌ها که خودش رو گرفت، مقداری پنیر پیتزا بریزید و درش رو ببندید تا آب بشن. داخل بشقاب سرو کنید و ازش لذت ببرید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.